سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدئو قراره با موتیفایی که بافته بودیم یه کوسن ببافیم، یه کاور کوسن که به راحتی بالشتکش جدا بشه و دوباره به راحتی قابل شستشو باشه. برای این کار شما به 2 تا از این موتیف احتیاج دارین. من از 2 رنگ بافتم. این پترن رو من ویدئوشو توی دیسکریپشن میذارم، میتونین از اونجا لینکشو بزنین و ببینین، یا توی کانالم برین از پلیلیست موتیف ها هر موتیفی که دوست داشته باشین میتونین انتخاب کنین، ببافین و این کاور کوسن رو اجرا کنین. انتهای ویدئو هم لینکشو براتون میذارم که راحت در دسترستون باشه. برای اینکه ما یک کاور کوسنی داشته باشیم که به راحتی قابل استفاده باشه و به راحتی قابل شستشو باشه، 3 دهنه رو باید ببندیم. یه دهنه باید باز باشه، به راحتی استفاده کنیم. خب این مدل‌های دیگه نحوه استفاده و نحوه دوخت و دوزشون ممکنه متفاوت باشه. برای این مدل ترجیحاً قراره چنین کاری کنیم. الان کاری که باید بکنیم اینه، ببینین من این قسمت موتیف رو به همون شکلی که قبلا وصل کرده بودم توی ویدئوی مربوط به موتیف این یه تیکه رو توضیح دادم. یه تک زنجیره زدم و به یه پایه کوتاه و الان 2 تا موتیف رو میذارم روی هم دیگه. یکی از رو باید باشه و موتیف بعدی از پشت کار باید باشه. خب تعداد دونه ها باید یکی باشه، یعنی تعداد رج هایی که من بافتم برای این سمت و برای این سمت باید تعداد دونه ها یکی باشه و به ازای هر یک دونه زنجیره و به ازای هر یک دونه پایه یک پایه کوتاه من بست میزنم. خب این قسمت رو از وسط میارم، اولین بست رو میزنم به این شکل، یکی روی پایه کلاسر از این سمت و یک پایه کلاسر از این سمت. ببینیم به این شکل پایه زده میشه. 2 تا زنجیره‌ای که زده بودیم برای این موتیف با همدیگه گرفته میشه و پایه روی پایه. میبینین؟ خب ما برای این کوسن قرار یک حاشیه‌ای هم ببافیم که این محتوای ویدیو بیشتر روی حاشیه و نحوه این که چطور این کار رو دکمه دار کنیم مانور میده. میبینیم برای کوسنا ما از وصل پایه کوتاه استفاده میکنیم. یه ویدئوی دیگه دارم 3 روش وصل رو آموزش دادم، لینک اون ویدئو رو هم توی قسمت دیسکریپشن براتون میذارم و شما میتونید از اون لینک هم روش وصل موتیف ها رو یاد بگیرین. خب و برای کارهای مختلف استفاده کنیم. برای کوسن شما فقط بهترین حالت اینه که از پایه کوتاه، از وصل پایه کوتاه استفاده کنین. ببینین چون بهتون یک زاویه میده و همون زاویه دلخواهی که برای کوسن نیاز داریم داشته باشیم و خواهیم داشت. یک بیس، یک پایه‌ای برای ایجاد حاشیه هم بهمون میده. من یک رج قسمت 3 قسمت موتیف ها رو پایه کوتاه میبافم و دوباره میرسم خدمتتون. 3 قسمت و 2 لبه رو با هم وصل میکنیم. قسمت 4 لبه 4 فقط یک سمت کار، فقط سمتی که قرار رو باشه و دکمه به این سمت وصل بشه. دکمه ها رو این سمت وصل میکنیم، سمت روی کار ماست. خب سمت روی بالا رو به همون شکلی که اطراف رو پایه کوتاه بافتیم، دور تا دور این قسمت رو هم یک نوار پایه کوتاه باید ببافیم. بعد که این تا پایان رفت تازه شروع میکنیم به بافت حاشیه. بعد تمام این دونه های حاشیه که قرار اجرا بشه روی لبه این قسمت و این لبه بافته میشه. پس حاشیه این لبه بافته میشه.
حالا بریم با هم دیگه پترن حاشیه هم بهتون بگم بعد چجوری اجرا کنین تا کوسنمون کامل بشه. خب بچه ببینین الان این قسمت رو هم پایه بافتم، پایه کوتاه رسیدم به گوشه. گوشه کار رو مثل همون حالت قبلی با پایه بلند میخوام ببافم. شروع کار رو هم با پایه بلند شروع میکنم و پایه بلند میبافم. توی همون خونه یه پایه دیگه هم میبافم. خب یکی دیگه هم میبافم، میشه 3 تا، بعدی یکی، بعدی 3 تا، 2 تا، 3 تا، بعدی یکی. خب بعدی هم 3 تا، 2 تا، 3 تا، بعدی یکی. خب میبینین هر کدوم یک درمیون 3 تا میبافم، یا میتونه هر کدوم رو 2 تایی ببافین که از یه قسمت هم زیاد فضای پایین قسمت پایه فضاش باز نشه. همش رو 2 تایی ببافین یا یک درمیون 3 تایی ببافین. ببینید خودتون کدوم راحت ترین. خب به همین شکل این رج رو به این شکل میبافم که برم برای رج بعد. الان هر 4 سمت رو تقریبا دارم این چینو میزنم رج اولو، ولی همین نقطه میخوام جا دکمه این کوسن رو هم ببافم. برای بافت جا دکمه وسط کار رو پیدا کردم. خب یک پایه قبل از این که پایه وسطی رو هم ببافم میام 2 تا زنجیره میبافم، روی پایه وسطی شلال میگیرم، نه روی پایه قبلیش. خب شلال میگیرم و شروع میکنم 4 تا زنجیره بر اساس اندازه دکمه. خب حالا میخواد 4 تا باشه یا 5 تا، جوری باشه که دکمه یه ذره سخت بره داخل ولی راحت در نیاد. خب به همون اندازه که نیازه شما زنجیره میبافین و دوباره نقطه وسطی پای کوتاه میبافین. بعد 2 تا زنجیره رو میبافین که قد کار بیاد بالا. بعد میام رو پای اولی که این قسمت بود، خب بر روی پای اولی شلال میگیرم. الان دیدین؟ الان همون نقطه پایه میبافم و دیگه از این به بعد همون پایه های 2 تا یکی رو میبافم. پشت کار چه شکلی شد؟ پشت کار به این شکل در اومد که یه دونه حلقه هم دارم برای دکمه وصل کردن. خب اینو میتونین یا وسط کار بذارین، حالا بالشتک من کوچیکه وسط قشنگتر میشه، اما اگه احساس کنید بالشتکتون بزرگه 2 تا یا 3 تا دونه نیازه، تقسیم بندی کنین، اندازه رو مشخص کنین و همون نقطه دکمه رو بذارین. خب به این روش الان من این قسمت یه دونه بدون که نخی بچینم نخی جدا کنم اینجا یه دونه جا دکمه دارم. و حالا طبق حالت عادی همون 2 تا پایه یکی رو میبافم. توی هر دونه من 2 تا میبافم. خب قرار بود یا یک درمیون 3 تا ببافیم یا توی هر دونه پایه 2 تا ببافیم. دیدین چینی که بهمون میده چنین حالتیه. اینو تا این نقطه ببافم که رج بعدو هم با هم ببافیم. خب یک رج کامل شد. برای رج بعد دوباره میام به همون شکل پایه بلند میبافم و الان میخوام دوست دارم یه ذره این چیناش بیشتر بشه. حتی میتونم یک رج درمیون 2 تایی ببافم، یا اگه خیلی دیگه میخواین خیلی چین داشته باشه بازم هر دونه رو 2 تایی ببافین. ولی من الان یک رج درمیون 2 تایی میبافم. یک دونه درمیون، چرا رج میگم، یک دونه درمیون 2 تایی میبافم.
خب یکی اینم، دوتایی، یک و دوتایی. این چین حاشیه رو بسته به اندازه و سایز بالشتکتون میتونین تا 3 الی 4 رج هم ادامه بدین، یه چین پهن هم داشته باشین. برای من 2 رج کافیه و این رج رو تموم کنم، نتیجه کار رو بهتون نشون بدم. رج دوم حاشیه رو هم بافتم، 1 درمیون همونطور که بهتون گفتم حالت چین به این شکل در اومد. شما میتونید 1 رج دیگه هم این کار رو انجام بدین. حالا برای رج بعد 2 تا درمیون 1 دونه اضافه کنین، این چین حالت خودش رو حفظ میکنه. این قسمت نخ اضافه باید پنهون بشه و این قسمت هم دکمه رو دوختم و حالا میتونم این زبونه‌ای که برای جای دکمه ایجاد کرده بودم و راحت از این قسمت رد کنم، اینجا حالت بست پیدا کنه دیگه. بالشتک به راحتی از توش در میاد و این روی قابل شستشو میشه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوی بعدی، آموزش بعدی، خدا نگهدار.